دیشب واقعا اسلو عجیب بود. میتونم بهتون بگم که حتی از 17 می هم خیلی شلوغ‌تر شده بود. درسته تیم ملی نروژ باخته بود، از جام جهانی حذف شده بود، ولی مردم جوری ریخته بودن توی خیابون که انگار اومدن استقبال یه تیم برنده. راستش برای من جالب ترین قسمت ماجرا اصلا فوتبال نیست، اینه که نروژیا چجوری با باخت کنار میان. چون خیلی هنوز معتقدن که نتیجه بازی با انگلیس اصلا عادلانه نبود. بحث گل مردود شده و تصمیم‌های داوری و حتی اون صحنه که خیلی ها معتقدن توپ قبل از گل شدن به کابل دوربین برخورد کرده بود، واقعا حسابی همه مردم رو کلافه عصبانی کرده بود. خیلی ها واقعا هنوز معتقدن که حق انگلیس این برد نبود، ولی با وجود همه این حرفا مردم نیامده بودن که غر بزنن، فحش بدن یا دنبال مقصر بگردن. اومده بودن از این تیم قدردانی کنن. این به نظرم یکی از تفاوت‌های خیلی قشنگ فرهنگ نروژه. اینجا رقابت جدیه، مثل همه جاهای دیگه مردم برنده شدن رو دوست دارن، ولی بردن به هر قیمتی اینجا افتخار نیست. گاهی همه تلاشتو میکنی، خیلی هم خوب هستی، شاید هم فکر کنی حقت خورده شده، ولی آخرش باز میبازی، برای اینکه واقعیت دنیا همینه، دنیا همیشه عادلانه نیست و این مردم خیلی خوب بلدن که با وجود شکست بازم از لحظاتشون لذت ببرن، چون برای اونا همه چیز فقط نتیجه آخر نیست، مسیریه که با لذت طی میکنن و خیلی چیزا ازش یاد میگیرن. یه چیزی هم که خیلی توجهمو جلب کرد، آدمایی که برای استقبال اومده بودن اینجا فقط یه عده جوون فوتبالی نمیدیدی، آدمای سالمند اومده بودن، آدمایی که روی ویلچر بودن، شرایط جسمانی خیلی سختی داشتن، یا خانواده‌های با بچه‌های خیلی کوچولو، یا خانم‌های باردار تو این گرما و تو این جمعیت. و وقتی این صحنه‌ها رو می‌بینی بیشتر متوجه میشی که این ماجرا فقط مربوط به فوتبال نیست. واقعا نروژی‌ها عاشقانه کشورشون رو دوست دارن. این عشق رو با حرف و شعارم نشون نمیدن، ولی هر وقت که پای کشورشون وسط باشه و یه اتفاق ملی مهم افتاده باشه، همیشه این مردم رو در صحنه میبینی. خیلی هم میگن که نروژیا سردن و من کلی ویدیو در این باره ساختم که شکایت کردم نسبت به کسایی که این حرف رو میزنم، بهتون غر زدم و الانم یه سند دارم که بهتون نشون بدم این حرفتون اصلا درست نیست. بله، نروژیا ممکنه توی زندگی روزمرهشون اصلا حالت نمایشی احساساتشون رو نشون ندن و حتی خیلی هم کلامی اهل بیان کردن احساساتشون نباشن، ولی واقعا هر جا که نیاز باشه این احساس رو خرج میکنن. حتی شما میبینید که شاه هم وقتی با سرمربی تیم روبرو شد نتونست احساسات خودش رو کنترل کنه و گریه کرد. به نظرم همین یه صحنه خیلی چیزا رو نشون میده. شاه، خانواده سلطنتی، مردم عادی و بازیکن‌ها فقط برای چند لحظه هیچ فاصله بینشون نبود. همه بابت یه اتفاق مشترک خوشحال و احساساتی بودن. Professor. و حالا اون سندی که میتونم براتون ثابت بکنم که واقعا نروژی‌ها احساسی هستن دقیقا همین بود. یکی از قشنگترین بخشای مراسم به نظر من واکنش مردم به دروازه‌بان بود، برای که ایشون بعد باخت از همه بیشتر به هم ریخت و واقعا گریه میکرد، برای اینکه 35 سالشه و احساس میکنه که ممکنه این آخرین جام جهانی بوده که میتونسته شرکت بکنه و این شکست براش خیلی سنگین بود. دیشب مردم بین این همه هیجان و شادی واقعا حواسشون به ناراحتی ایشون بود. اینکه وسط اون همه هیجان، پرچم و سر صدا مردم متوجه باشن کدوم آدم بیشتر از بقیه نیاز به حمایت و دلداری داره، به نظر من
خودش نشون میده که هوش عاطفی این مردم بسیار بالاست و اتفاقا هوش عاطفیشون اونقدر بالا هست که بدونن کی و چطور خرجش بکنن. بله دوستان، نروژ تو این جام فقط فوتبال بازی نکرد، یه تصویر واقعی از وایکینگا در دنیا نشون داد، نه اون تصویری که خیلی ها فکر میکنن فقط حمله میکنه، غارت میکنه و همه چیزو خراب میکنه. یه وایکینگ واقعی که شجاع، سرسخته و ممکنه حتی بیرحمانه بجنگه، ولی مهم اینه که جوان مردانه میجنگه. و برای همین برای ما این تیم یه تیم بازنده نیست و به نظرم اون حرکت پارو زدن وایکینگی هم دقیقا نماده همین تلاشه که مسیر واسه ما مهمه و دقیقا حالا مشخص نیست در انتهای مسیر چه اتفاقی میفته، مهم اینه که هر کس به اندازه خودش تلاششو بکنه. From the north, the storm will rise, frozen fire in our eyes. We don't cheat, we don't pretend, Viking warriors to the end. But in Miami, under the sun, a dirty trick was almost done. The ball went high, it hit the wire, but they kept playing, setting the fire. یه تیم، یه کشور، هزاران آدم که با هم پارو زدن، حتی ولیعهد نروژ و بچه‌ها، شاه دخت و شاهزاده هم کنار بازیکن‌ها مردم توی این حرکت شرکت کردن. پس این یه شادی معمولی نبود، یه جور نمایش قدرت و اتحاد ملی بود. شاید عجیب ترین بخش ماجرا همین باشه، این مردم برای استقبال از تیمی اومده بودن که باخته بود، ولی هیچکس اونا رو بازنده نمیدید، چون گاهی برد فقط این نیست که جام رو بیاری خونه، گاهی برد اینه که بعد 28 سال یک کشور رو دوباره عاشق فوتبال کنی و یه تابستون خاطر انگیز برشون بسازی. برد اینه که حتی اشک شاه کشور رو در بیاری. برای همین به نظر من بهترین عنوان برای این تیم بازنده های برنده است. حالا یه سوال از شما دارم، اگه تیم ملی شما با یه داوری بحث برانگیز از جام جهانی حذف میشد، شما هم برای استقبالش میرفتین یا میگفتین که این تیم باخته و دیگه اصلا دلیلی برای جشن گرفتن وجود نداره؟ حتما توی کامنت ها بنویسین، چون فکر میکنم این سوال خیلی بیشتر از فوتبال هست و برمیگرده دقیقا به فرهنگ و روح جمعی جامعه. برای اینکه ویدئوهای بعدی رو از دست ندین خیلی مهمه که سابسکرایب کنین. تا ویدئوی بعد، خداحافظ. Vi står sammen, side ved side. Rødt, rødt, vi går blått i kveld. Vi kan falle, vi kan tape, men vi